این رفیقمون میگه میتونید با آیفون توی دستتون فلزات گرون قیمت استخراج کنید، اما قبل از شروع نیازه که من این آیفون رو اینجوری بذارم تو کیسه فریزر، به خاطر اینکه هم قیمت کلیه چپ همه. برای اولین بار تو زندگیمون میخوایم با همین گوشی توی دستمون پول در بیاریم، اما قرار نیست پکیج بخریم. نگاه کن، میخوایم باهاش آهن استخراج کنیم. باید خیلی با دقت بتکونیمش توی ظرف. همین. بالاخره مکسیف آیفون یه جایی به دردمون خورد، تونستیم انقدر آهن جمع کنیم، ولی برای اینکه تبدیل به شمش بشه نیاز به حرارت داره و شعله افکن 1000 درجه‌مون رو باید بگیریم این رو. یه چیزایی دارم میبینم میسوخت. حالا باید این آهن مذابمون رو بریزیم این رو و سریع آب بریزیم روش. نگاه، دیدی؟ کجا رفت؟ اینو نگاه کن، نگاه. وای، آهن استخراج کردیم. پولدار شدم. این چند؟